нарайда бародар мардак бори честни сидқан 100% мубориза бурдестай бечора ҳавай ки бинан ки пир шудай аями ай мубориза бурдана бечора ай Муҳиддин Кабирия уже чанд қадар ёшай мисол чандин соло ёшай вая бинан чихе шуда рафтай бечора як медонен чи иҷа чи гапай ҳами занак буромада камиҷа катим ки Муҳаммад Иқбол акай Муҳаммад Иқбол додувой кардак ҳаму бародар бечора тарафдорӣ аз ҳаму ки кад Ҳусейн Ашуров кад тарафдорӣ ҳаму занак кардак ӯ амниятӣ буромад ки буромад набуромад вай ман бовар надорам ки буд набуд лекин бояд муборизо ҳамин мухолифо бояд мудри шиданашон дар кораи мудригия ман дар иҷа намебинам ҳозир ҳамун занак барномаи Ҳусейн Ашуров да буромад Муҳаммад Иқбол ганда карда Ҳусейн Ашуров авая гӯш дорад ва вақте ки ман барномаи Ҳусейн Ашуров да дуромадам ман пурра фаҳмонданӣ будум вай мана қатъ кард телефонма анин нодурустай ва мегӯяд темара мекишем бояд мо чикор бикунем ки мардума сарҷамъ бикунем мо бояд даиф фикр бошем монед Муҳаммад Иқбола қатъи Ашурово ятаи дигааш ман хоҳиш мекунам агар ягон чизе дошта боше бихоҳе ки биге ягон чи ҳамун бародаро барнома доранд медрои қатъишу суҳбат мекунем хоҳиш мекунам ки ҳамин ман чӣ гуфтам این تема بود چند نفر دیگه است ما را انتظاره منم راستش تا 2 ساعت در برنامه هم میخوام که همین چند نفری هست همینا را قبول بکنم و بس من خداحافظی بکنم آخری برنامه یک دو سخن دارم برادر جان انشالله اگر ما مدری شویم مدری اگر که کسانی که میدرویند برنامه حسین اشرف دا برنامه محمد اقبال دا برنامه مهدین کبیری دا مثال برنامه میکنن برنامه خود دا یا اگر مثال مثلا حسین اشرف گنده میکنن با هر حیله پلیتیکا باید همون برنامه دا رخصت ندادن در کارای گفتن در کارای که اگر که تو گارانتی داری که هم خیلی نروشنی کرد این همو اگر که رخصت هم داد تو همین پراموی افیر ده نشان میتی همو اگر امنیتی که ایدرون میدروه پراموی این هم خیلی میبروی خطا نشان میتی پراموی همو چی نروشنی کرده کنی برور کنی زاپیس شد بین یک دیگر جنگ شدن در کار نیست مخالفه باید مدری شدن در کار اگر کسانی که زیدی محمد اقبال مثلا تو گپ میزنی یا حسین اشرف گپ میزنه یا محمد اقبال صدرالدین زیدی حسین اشرف گپ میزنه باید آدم مدری شدن در کار در اینجا برآمده پرامویده واپشه گپ زدن نکنه آدمی مدری آدمی با سواد آدمی با عقل باید واپشه گپ نزنه زیدی مخالفه که زیدی امام علی است ولد زینوی مادر به خطا رفته زیدی وای جنگ کردن در کار نه زیدی یک دیگر تون واپشه گپ نزنه آدمی با عقل آدمی مدری واپشه باید گپ نزنه زیدی همین برادرای که در همین استودیو برآمد میکنن واپشه گپ نزنه آدمی با عقلی کار میکنن انشالله شکست امام علی رحمون نمیگذاریم که یگان گپ زنه اگر کسی دلیل داره چیزی داره بیاید انشالله با دلیل فقط صحبت بکنه خیلی نیست که بیاید انشالله شکست نزدیک برادر عزیز شکست امام علی نزدیک انشالله ایدرون ما حرکت میکنیم اگر که این علاجش باشه من میخوام نمره شما واتساپ دامن باشه من انشالله حرکت من در اینجا نمایشتی نیست یک خطاگی سخت همینه که پراموی برآمده گپ زدن رو شد این نوتوری است این گپ کانکریت افیری گذشته یک روز پیش روز ششم تماشا کنید رقمای تلفنم هست انشالله که در علاقه برای صحبت میکنید تشکر زیاد انشالله ایدرون انشالله من حرکت من انشالله خدا راضی باشه گپ کلان گپ نمیزنم من در اینجا کینو نمیکنم آدمی مبارز باید ایدرون سر کنه ایجا میبروی ایجا چیکار میکنه میگیرن نیستید میکنه این امام علی ده یک قتیله یک خونخوره در اگه 2 میلیون تا میکشه هم خیلی نیست میکنه تورما نمیکنه میگیرن نیست میکنه نابود میشه تمام به چی پروستا
بله برادر عزیز هدف ما درون درآمده ای درون و یک گلگو دوختن در کار ای درون میدروی ضرر میرسونی پروست عادی نیست شدن در کار نیست پروست عادی تیکو همین رنگی خیلی در یک وای میپرتون آلومینیایی کو میپرتون بخور میشه خیلی در کار نیست ای مودا من میخوام ضرر مرسونم وای خودی چپا شوه فهمیدی برادر بله برادر عزیز تشکر زیاد انشاءالله که رقم‌ها را از برنامه گذشته بگید در روی اکرام بود انشاءالله در کدام وایده روز ششم گفتین برادر بله روز ششم افیر بود اونجا در روی اکرام بگید بله خداوند نگهدار باشه برادر عزیز تشکر خدا نگهبان در علاقه خب اینجا با حق باشید سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله بابای الماس شما نفتین تشکر برادر عزیز زنده باشی زیبنده این برنامه هستی برادر تشکر نه ما نمیخوایم که همین برنامه ما را بزیبه ما میخوایم که یک کاری بکنیم که مردم سرجم بکنیم دعوت داریم که مسلمان ها همه شهر و ناحیه ها یا تایید در تماس برای یک کار بکنیم همه کسا من نمیتونم به تنهایی خودم یگان کار کرده بیای یگان کار بکنیم من شما را نمیگم که بیای با چهرهتون صحبت بکنید که شما مشکلی بشود بیای یک نقشه میکشیم یک کار را میکنیم تلخه حکمت میکفه وقتی که ما هم یک برنامه دارم من همیشه چند برادرو را گفتم اگر ما هم کار را بکنیم رحمان فدیلش میزنه باور که پروست اولی در تاریخ مبارزه اولی یگان مخالفو همین کارا را کردگی نیستن من میخوام یک کاری بکنم که جدید باشه یک کاری بکنم که مردم جلب کنه بعد همین مخالفو بفهمن که ها در تاجیکستان هم آدمای بدین که اینا را گوش میکردین تماشا میکردین ما باید ایتسا نشون بدیم که ما مخالفا را تماشا داریم ما مخالفا را دستگیری می‌کنیم اگر همین برنامه‌ای که من کشیدگی من پیش همین انتخابات اگر همین کارا انجام بدیم تو رمضان تمام دیگه رحمان دلش میزنه و همین خاطر دعوتی من هم همین است که برادرای عزیز همه شهر نوحیه یک نفری زیاد نه که شما را اینت باید بشناسه یک نفری در علاقه برای انشاءالله برنامه هسته کار میکنیم که دندان کرسی رحمانوف میجیم بفرما برادر الماس یک چی بگم خدا همین یک مهاجر از مسکو من همین شما رو برنامه تو خیلی چند قدر برنامه نبودی همین برنامه شما رو نگاه میکنم همه شما یک گروپ اینه یا که من نفهمیدم میشه همین خودت برادر حسین اشور برادر محمد اقبال برادر سلمان دیگه من یک حزب علاهیده هم آزادی و عدالت برنامه 500 پلوس دارم میخوام که بیام اگر رئیس جمهور شدم مردم 500 سامانی بتیم اونا گروه 24 ان اوسه هست پیمان ملی گروه با نهضت اسلامی مثال 1000 حزب حرکت ها اینجا حزب نو برادر پارتیزان های ایجاد برادر مستقل استانه فای طرفداری های لقیام میکنه مثال همه هدفو یگه که رحمان کنه میخواهیم یکی متاسفانه یک جان استیم این همه خش همین یک جان نبودن گوش که برادر احمد ما همیشه فهمیدیم که گروهین الله همه تا حفظ کنه همه مبارزین در یگان تا دشمنی نداریم همه تا باید چشم نگاه میکنیم ما فکر میکنیم که موبایل مخالفا یگان گپ نیسته نباید که همین شما اینا مثل من وره میدرو یگان کس یک فیدنه رو میپرد و یک لغمه رو میبروی نبود میشه نمیشناسیم نمیدونیمش باید که ایمان در ایمان ببریم یک گپ بگیم ایمان در ایمان یک گپ بگیم نباید ما این کار بکنیم دشمن اساسی ما رحمانوف قاتلی به ایمانی بگیم که کسی در جمهوری تاجیکستان هست شما خودتون ناز میدونی نمیره ما باید که رحمانوف نیستیم بکنیم برادر الماس والله قسم میخورم با چهره دعوت که الماس برادر اگر به چهره دعوت کنی که تو مردن تمی اروپا بشین یک دنه میشوی یا دنه رو
ایره مطمئن باش برادر 100 کس به چهره دعوت که به خدا قسم ترموی موقع ترموی کلو نیست هم خوب برای 3000 میبره محکم میکنه تمام دیگه گیجو میبرشون برادر همین عزیز نگاه کن 100 من کس همیشه دشمن که مقابل رحمانی نگاه کن برادر عزیز من همیشه یگان کس نمیگم که با چهره بیو مردم حاجی همین خشیدگی که همین یوتیوب محکم شدگی در روسیه مثال مردم تنها چرز وی پی ان میدروین یا که کمتر یا که وقتای برنامه ما و که مثال موافق نیست که مردم بدروین تماشا کنن مورا اجرا من یکم 7,500-4,000 آدم همین اون سال تماشا میکرد یا 8 ماه پیش حاجی من 800 نفر زیاد تماشا نداره برای نمیدونم که سبب در چیه یا که مردم لایکاشون رو نمیمونن که این برنامه پخش شوه که مردم بیان تماشا کنن برنامه اشرف تماشا کردم 1,500 به 2,500 تماشا داشت محمد اقبال 3,500 تماشا داشت نمیدونم یا که وقتای پین قتی مناسب میدرویم کم تر مشکل ای مسکو مشکل برادر الماس برای هم برادر الماس همین برنامه خط تماشا دارم همین اولش تا حاضر باید که چند تا نویسم کامنتاری هم مسافر دارم که دارم در کنست همین رو وابش قد کنم کره و همچنین یک بگیم مهاجر ما میدونم دیگه میکنم ادروس شده احمد میتونم همین برنامه همین شما رو 3 هفته اخیر فقط همین این تنقیل میکنیم در کنست همه شما ما فکر میکنیم که کدام مقابل رحمانو گپ میزنه اون مبارزه او برادر ایش به ایش برادرن همش در کار نیست محمد اقبال پس دادن بگین که حسین اشورف یا که برادر سلمان یا که خط برادر یک از دیگه پس دادن چی در کار همین کارو ما باید که فهمیدم اگر هرچند که شما عدل ندیل هم باشین باید که در کار نیست شما دشمن اساسی رحمانوف باید که رحمانوف چپ کنین برادر الماس حرکت بکنه حرکت که برادر الماس برادر الماس حرکت که با چهره دعوت که با نام الله قسم یک ایبان یک سال پس میزگره ما میگو کم یک مبارز یک مهاجر درآمد همین گپا گفته بود با چهره دعوت که نه ترس والله قسم با چهره دعوت که همین 100 نفر در برنامه خود بدروه در برنامه برادر محمد اقبال 100 نفر بدروه در برادر دیگه و دیگهش بدروه که تماشا که چقدر جنبش میداره حکومت این رایو داد نه برادر همین گپ حاجی همینجا کلون میشوده برای که یک مثال خود چهره پنهونه میگه که با چهره مردم دعوت کنه من میبرم والله قسم میبرم من حاجی بگو ببرم میبرم بنام الله من یا مهاجرم میبرم بگو ببرم میبرم نه که مردان آورد تا همین روز بگو که ببرم با چهره مردم من یا مهاجرم ببرم بگو والله قسم میبرم نه که خودت باید کالت کور من برادر الماس موندگی موشاد میرز در همینجا میمونی به چهره پشت پرده اگمون کار کردن نمیشه چهره آشکار عصر 23 مردم باید با چهره ببره دعوت کنه همه را این چی گپای خودش مردم مردشان ای تک مردشان مردم این توکای با جا گام میزنی خیلی فکر که پروست از ما همچه خط همین شرط مونیستن که با دعوت که با چهره بنام الله بکنه تاز با چهره دعوت که با چهره 10 تا 100 تا خود دعوت که 10 تا 100 دیگه نو دیگه برادرو دعوت کنن نگاه که چه جنبش میدرو را برادر عزیز نمی‌دونم با چهره کالت کور منطقاً یا با خودت فکر که برادر عزیز نگاه کده وقتی لبا انسانی که با چهره حاضر میبروه او دیگه نمیتونه یگان کار کرده او تنها میتونه که به اروپا بگریزه بیا اونجا پناهنده شوه و خلاص نه رنگی من وره باید نمیشه دمشنه فیر میکنه میگه مردم خیلی یگان کار کنی او با همه دعوتگر شوه این کار میکنه در تاجیکستان مون بگریزن که جای میگریزن با چهره دعوت که مردم وقتی که با چهره برومد در هم مسکو هم باشه با چهره برومد که دیگه اون نمیترسه دیگه کسی که بس مقابلش برومد میگه گوش کن ایجا حقیقت ایجا میگه گوش کن چی میگوی میگه اوج خودش راهش میو دیگه وقتی که اون مرد با چهره برومد دیگه نمیترسه اون کس خودت یا با فکر که برادر کالت کورفا ما با خدا گفتم برای خودم که حاجی پشت پرده میگو یک کسی در دور وطن جمع شه میگو با یک کسی تو چی کار میشه چی کار بود میشه این با خودت فکر که در دور وطن مردم دعوت که در دور وطن با چهره ببرو بعد ایتاکشا میبینی
برادر احمد با چهره دعوت که نتاس ما همچون یا مهاجر برای خود تفسیه ما همی والوی قسم با چهره دعوت که ایروز بگو که تمام امروز مبارزه ما با چهره بگو والوی قسم میبرم پریاموی فیل خیلی دیگه میزنم در چهره ما تر مردم همه خیلی خیزاندن در کار مردم دیگه اوجه خودش اوجه جان دانو که بینی شما دیگه ایس 15000 پاتنج دیگه ایس دیگه و دیگه مردم نمیدونه چیکار کنه این بیچاره یگان کاربود نمیشه وا تمام ایس بس با چهره دعوت میدیم با چهره نو تازه دعوت که برادر اما این تصمیم بگی تو خودت با خدا قسم بگی میگوی که امجا صغیری مهاجر زنگ زده بود همین مرا برنامه رو ساعت که بگی برای خودت میگوی که دیگه گپ دایجه میگوی چهره دیگه بدای لحظتش دیگه تو که نمیخواد یا روز یک از یک یا جدا یک خالی کوچت میزنه میبری میره کو با چهره کیه دیگه کی طرف پشتی تا پشت میدوا با چهره دعوت که مردم برویان اشکارو گپ زنن با خدا قسم ما بانو معلوم روز هم برنامه کی رو گوش کردیم گنده محقول بشید ما برام اومدم صحبت کردم گفتم برادر اینا من میبرم با چهره دعوت کنین کوشش کنین با چهره دعوت کنین 15 20 30 مردم مبارزه بود سای تو کی میشه پشتی پرده مبارزه میبری خیلی با فکر که یه ساعت خود جمع که ساعت دیگه 200 او 200 اویلر کیجو میبره هر یا اویلر میدونی 7 8 کودکی 20 کودکی دوران